سلام به همه کسایی که دارن منو میبینن. خیلی ممنونم از فستیوال هامبورگ که منو دعوت کردن. خب آقای پناهی خیلی مهربون بود، ما با هم دوست شده بودیم. مثلا راجع به علاقه های من با هم صحبت میکردیم. مثلا من بهش گفتم که من بتمن رو دوست دارم، من ماشین بتمن رو دوست دارم. اونم مثلا توی سکانس علاقه های من رو استفاده کرد، مثلا توی سکانس. یا مثلا چون من خیلی آهنگ خوندن رو دوست داشتم، مثلا به من یه آهنگ رو نشون داد، گفتش میتونی این آهنگ رو اینجا بخونی؟ منم گفتم آره. مثلا اگه اون آهنگ رو بلد نبودم، مامانم برام میذاشتش، من یاد میگرفتم، تو سکانس اون آهنگ رو میخوندم. آره. و همینطورم علاقه به رقصم داشتم. اون مثلا توی سکانسی من رقصیدم، اون به من گفت توی این سکانس باید برقصی، من رقصیدم با اون آهنگ که گذاشت. و همینطورم کلا میدونی خیلی مهربون بود و همیشه به من لطف میکرد. امیدوارم که موفق باشه. دوستتون دارم. خدا نگهدار. خب در مورد این پرسیدن که ایده داستان از کجا اومد و چه شد که تو جامعه ایران ما دوچار یک یأس و ناامیدی شدیم که برای خیلی از آدمای تو سن من که دوران جوانیشون تینیجریشون با اومدن اصلاحات شروع شد و در دلمون امیدی جوون زد که با زندگی در درون همین نظام هم میشه با یک سری اصلاحاتی با اون شاید اون زندگی بهتر بتونیم برسیم. این حس در درون همه آدمای همسن من بوده و با مرگ این قضیه اصلاحات و با اومدن این دولت جدید، مخصوصا همین تیم آقای رئیسی، کلا دیگه یک یأس و ناامیدی کل آدم هایی که مثل من در شرایط من هستن یا حتی آدم هایی که در شرایط من نیستن ولی امیدی داشتن به یک زندگی بهتر، دچار یأس و ناامیدی فراوانی شدن. من خب این یأس و ناامیدی در کنار این که من دارم میبینم دوستان گذشتم چقدر اکثرشون مجبور به مهاجرت شدن و از ایران رفتن و حتی چند تاشون هم غیر قانونی این کار رو کردن و از طریق مرز زمینی خارج شدن و حتی خواهرم که مجبور شدش که یک شبه ایران رو به خاطر ترس پدرم از ماموران اطلاعاتی مجبور شدیم که اونو از ایران خارج کنیم. همه اینا به من و تجربه کردن همه این مسائل به من یک نوع زمینه رو تو من ایجاد کرد که برسم به این ایده و داستان و با گذشت زمان خب هی این ایده بزرگتر و بزرگتر شد و به مرحله رسیدش که دیدم الان بستر مناسبی، یعنی دیتای مناسبی هستش برای خلق یک اثر. در مورد این پرسیدن که بزرگترین چالشی که توی خلق این داستان باش مواجه شدی چی بود؟ خب قبل خلق این داستان کلا بزرگترین چالش این بودش که فیلم بسازم، یعنی اون چیزی که درش خودم رو باور داشتم، به توانایی خودم باور داشتم و بتونم این کار رو انجام بدم، ولی همین قضیه زیر سایه اسم پدر بودن و این همشغلی پدر با من خودش باعث شده بودش که دچار کلی فکر و وسواس ذهنی بشم و همین باعث می شدش که من توی کار کردن، توی اومدن به سینما دچار شک و تردید بشم و دچار یک عجز و ناتوانی بودم که به نظر خودم بزرگترین چالشی که ازش عبور کردم همین قضیه بود.
ولی در مورد خود موقع خلق داستان، بزرگترین چالشی که باش مواجه بودم این بودش که چطور میتونم با فاصله گرفتن از قواعد کلاسیک سینمایی و درام و ازش فاصله بگیرم و این ببینم چطور میشه با کمترین نوع دیتا دادن به تماشاگر اونو با فیلم همراه کرد. حالت کلیشه‌ای توی صنعت سینما رو بتونم ازش فاصله بگیرم، چون این حالتی که خودم دوست ندارم، اون حالتی که خودم به بیان خودم نزدیکتره، به حال و هوای خودم، به کاراکتر خودم نزدیکتره، که کمتر دیتا دادن به تماشاگر و منظور رو رسوندن با کوچکترین المان هایی که میشه در تصویر پیدا کرد بتونم اینطور با تماشاگر صحبت بکنم. چون به نظر من درست‌ترین نوع صحبت همون جوریه که تو هستی، یعنی همون مدلی که من هستم و فقط سعی کردم که بهش پایبند باشم و عمل کنم. خب در مورد صحنه‌های کاراوکی پرسیدید که توضیح بدم در موردش و اینکه ایده‌ام پشت اینا چی بود. تو خانواده‌های ایرانی این قضیه خیلی رایجه که هر وقت سفر میرن آهنگ‌ها رو، که این آهنگ‌ها اکثرا هم آهنگ‌های قبل از انقلابیه، چون کیفیت و ساخت اون لولی که اون موسیقی‌ها داشتن بسیار فراتر از به نظر من موسیقی حال حاضرمون هست و هنوزم که هنوزا خانواده‌ها وقتی که سفر میرن اون آهنگا رو داخل ماشینشون پخش میکنن و این یه چیزیه که تو فرهنگ ما ایرانی‌ها هستش، این همخونی خانواده، همه با هم با این آهنگا و این حس کل این قضیه اصلا برای ماها یک حس نوستالژیکی داره. ما رو همه ما ایرانی‌ها رو میبره به اون دوران بچگیمون که خب بیشتر با خانواده سفر میرفتیم و بیشتر توی این سیچویشن قرار داشتیم. من فقط سعی کردم که این حس نوستالژیک رو در خدمت فضای فیلم قرار بدم. بازیگرها خیلی کمکم کردن، حتی اون پسر بچه کوچولو که اصلا استعداد عجیب غریبی بود و وقتی که باهاش در مورد اون صحنه‌ای که بازی داشت و کوریوگرافی می‌خواست بشه باهاش صحبت می‌کردم، مو به مو حرفامون درست میفهمید و گوش میداد، ایده میداد. یک کاری بودش که درسته که توی فیلمنامه ریز به ریزش نوشته شده بود، ولی خیلی احتیاج داشت به حس خود اون بازیگر، حس خود اون کاراکترها توی اون صحنه و پروروندن همون حس و حسی که من داشتم توی فیلمنامه و رسیدن به نقطه‌ای که بتونه برای تماشاگر در درجه اول و بزرگترین درجه اینه که باورپذیر باشه و وقتی که این اتفاق میفته به نظر من دلنشینم میشه. پرسیدن که برادر بزرگتری در مورد دوزاره کلیسه فضایی صحبت میکنه و یه جا هم پدر و پسر بچه که با آسمون میرن، این حس همین اودیسه فضایی توش هست. چه فیلم هایی به عنوان سورس اینسپیریشن شما توش بوده؟ خب من کلا موقع نوشتن و خلق کردن سکانس به سکانس فیلم هیچ وقت به این فکر نمی کردم که خب حالا این صحنه رو با تأثیر از این صحنه یا این فیلمی که دیدم بخوام فیلم برداری کنم یا بسازم. فقط به این فکر میکردم که اون چیزی که از درون خودم هست رو بخوام درون به روی کاغذ بیارم و بتونم به اون فضا سازی که میخوام برسم. ولی خب یک قضیه که هست اینه که تمام چیزهایی که ما داریم خلق میکنیم، تمام حتی در صحبت کردنمون به چیزهایی هم که فکر میکنیم همش بر اساس بیس اون دیتاهاییه که ما
در گذشته ابزرو کردیم و جمع کردیم و سلکشن کردیم و در گوشه از مغزمون قرار دادیم و حتما تک تک حرفای فیلم، تک تک دیالوگا، تک تک رفتارهای کاراکترها و هر چیزی که در فیلم میبینید مجموعه از ابزروهای من در گذشته. میتونه توی فیلم از یک فیلمی این ابزرو اتفاق افتاده باشه، میتونه با دیدن یک تابلو نقاشی بوده باشه، ولی چیزی که میخوام بگم فقط اینه که در جریان نوشتنش من خودم واقعا بهش آگاه نبودم و این چیزی بودش که بعد نوشتن و وقتی که مرور میکردم تازه به یک سری شباهت ها با یک سری ابزرو های خودم پی میبردم. مثلا در مورد همین اودیسه فضایی، اول اون صحنه‌ای که مادر و پسر بهش اشاره میکنند و اول اونو ننوشته بودم، اول صحنه این نوشته بودم که همون پسر و پسر بچه به آسمون میرن و بعد از اینکه این صحنه رو نوشتم و بعد از اینکه شروع کردم به خوندنش و مرور کردنش تازه خود این ایده واسه برام اومدش که من اینجا تحت تاثیر 2001 اودیسه فضایی بودم و وقتی که این شناختم نسبت بهش کمی کامل‌تر شد اونجا بودش که اومدم خب برای کاشت یک چیزی در داستان اومدم در سکانس‌های جلوتر گفتگوی مادر و پسر بزرگم قرار دادم که از نظر سینمایی بتونه یه چفت و بست درست‌تری داشته باشه.